Bonjour, je suis Abidé, j'espère que vous allez très bien. Aujourd'hui, on arrive à la 6e journée dans les questions et les réponses très rapides. Voilà la question 51. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. میرسیم به سوال 51 بدون فوت وقت. سوالا رو میخونم براتون. Puis-je parler avec Sarah? Puis-je parler avec Sarah? خب وقتی که شما توی تلفن میخواید با دوستتون صحبت کنید، si vous voulez parler au téléphone avec votre ami ou à votre ami, voilà la question que vous pouvez poser. مثلا فکر کنید که با سارا دوستتون میخواید صحبت بکنید، یا با اسکو میپرسید یا با انورسیون. انورسیون یعنی که ژپو رو گفتم وقتی انورسیون میشه تبدیل به puis میشه دیگه. Puis-je parler avec Sarah؟ یا est-ce que je peux parler؟ est-ce que je peux parler avec Sarah؟ je peux parler avec Sarah. حتی با لحنم خب میتونید بپرسید دیگه. خب برای parler ما حرف اضافه داریم چند تا. یکی حرف اضافه ا هست، یکی avec هست، یعنی با کسی یا با کسی صحبت کردن. اما ما parler دو هم داریم. دقت کنید parler دو quelqu'un یا parler دو quelque chose یعنی درباره کسی یا چیزی صحبت کردن. مفصل در مورد حروف اضافه و افعال ویدیوهای خیلی جالبی خواهم گذاشت. اما parler à quelqu'un یا avec quelqu'un با کسی صحبت کردن. میتونم با سارا صحبت بکنم. puis parler avec Sarah یا à Sarah فرق نمیکنه. un instant s'il vous plaît. ممکنه چیزی که شما میشنوید این باشه کسی که پشت تلفن در واقع جواب میده. celui ou celle qui répond à votre question peut dire un instant ou un moment s'il vous plaît. یه لحظه لطفا. s'il vous plaît یعنی لطفا. یا ممکنه بگه certainement مسلما البته. certainement elle arrive tout de suite. tout de suite یعنی فوراً. اما وقتی میگیم elle arrive tout de suite یعنی همین الان میاد. همین الان میاد. elle arrive tout de suite. یا مثلا ممکنه بگه که اگه سارا خونه نباشه je suis désolé معذرت میخوام. Sarah n'est pas là pour le moment. Sarah n'est pas là pour le moment. توی محاوره به جای ایسی بیشتر لا میگن. گرچه ایسی هم شنیده میشه و میتونید شما هم ایسی بگید، ولی خیلی فرانسوی عادت دارن که les Français ont l'habitude d'utiliser la à la place de ici normalement. et si vous utilisez ici pas de souci. جای نگرانی نداریم تا هر دوتاش رو استفاده بکنید. در حال Sarah n'est pas là ou Sarah n'est pas ici pour le moment. pour le moment یعنی در حال حاضر، فعلا یا در حال حاضر سارا خونه نیستش. یا Sarah n'est pas disponible pour le moment که disponible محبوبی یک صفتیه و نگه یعنی همون available انگلیسی یعنی در دسترس بودن. در دسترس نیست، فعلا نیست، حالا یا دستش بنده یا واقعا توی خونه نیستش، میتونه از disponible. elle n'est pas là یا elle n'est pas disponible pour le moment. خب سوال 52 elle rentre à quelle heure؟ خب سارا چون مؤنثه میگم ال دیگه. خب کی برمیگرده؟ فکر کنی که توی خونه نبوده. برگشتن به خونه بیشتر با فعل rentrer هستش. خب elle rentre à quelle heure یعنی اینکه چه ساعتی برمیگرده. elle sera là dans une petite heure. elle sera là dans une petite heure یعنی حدوداً یک ساعت دیگه. elle sera là میاد اینجاست. یک ساعت دیگه اینجاست یعنی یک ساعت دیگه. elle arrivera dans une heure dans une petite heure یا میرسه یک ساعت دیگه. خب 53 voulez-vous laisser un message؟ اون کسی که داره به شما جواب میده میگه آیا میخواید پیام بذارید؟ voulez-vous laisser un message یا میخواید یک پیام بذارید؟ laisser un message. laisser یعنی رها کردن در واقع. اگه مادر دقیق انگلیسی شما میگم leave یعنی رها کردن. laisser un message. آیا میخواید یک پیام بگذارید؟ dites-lui de me rappeler sur mon mobile. بهش بگید که به موبایل من زنگ بزنه. خب چند تا نکته. اولا فعل دیر میگیم دیر quelque chose à quelqu'un. بنابراین کمپلمان دوبشه اندیرکته. وقتی اندیرکته حالا اگر سارا مؤنث هم باشه فرق نمیکنه. همیشه ضمیر ما در واقع با فعلای که حرف اضافه ا بعدش دارن مثل دیر à quelqu'un. خب اون یا لوی میشه، اگه جمع باشه میشه لا. فرق نمیکنه مؤنث مذکرش. دیت لوی و همونطور که میدونید ضمایر مفعولی حالا چه مستقیم چه غیر مستقیم فقط در یک صورت میان در واقع بعد از فعل میشینن. اونم زمانی هستش که امری باشه. امپراتیو افرماتیو یعنی امری مثبت باشه. امر منفی باشه باز این لوی مثلا میگه نو لوی دیت پا بهش نگید. دیت لوی چون امر هست و امر مستقیم امر مثبت در واقعش میگیم دیت لوی. لوی میاد بعد از فعل میشینه. خب میگیم دیر اکیکم تو فرکش بزن حرف اضافه ها زیادن. بهش بگی که فلان کار رو بکنه. اگر بعد از دی بخوایم فعل بذاریم در واقع باید از حرف اضافه دو هم استفاده کنیم. میگه dites lui de me rappeler
یا دو m'appeler که به من زنگ بزنه یا مجددا به من زنگ بزنه sur mon mobile. appeler quelqu'un یا rappeler quelqu'un sur son portable sur son mobile یعنی به موبایل. میخوام بگم به موبایل من میگیم sur mon mobile یا sur mon portable. پس چی شد؟ dites-lui de me rappeler sur mon portable یا sur mon mobile یا dites-lui que j'ai appelé. dites-lui que j'ai appelé. بهش بگی که من زنگ زدم. شماره 54 Est-ce que je peux parler au directeur? فرض کنید که به یک شرکت دارید زنگ میزنید. Supposons que vous êtes en train d'appeler ou de téléphoner à une entreprise. Vous voulez parler au directeur de cette entreprise. میخواید با مدیر این شرکت صحبت بکنید. Est-ce que je peux parler au directeur? آیا میتونم با مدیر صحبت بکنم؟ خب Oui, c'est de la part de qui? معمولا la secrétaire qui vous répond. یک منشی هست که به شما جواب میده توی شرکت میگه از طرف کی، یعنی کیه که داره زنگ میزنه، کی میخواد با ایشون صحبت بکنه. سوالی که پرسیده میشه oui c'est de la part de qui. oui c'est de la part de qui. de la part de یعنی از طرفه. حالا شما در جواب میتونید یا فقط بگید که مسیو آبدیده از طرف آقای آبدیده یا de la part de مسیو آبدیده از طرف آقای آبدیده. اگر کامل بگید یه کمی بهتره، یعنی حالت رسمیتش بیشتره. سعی کنید تو موقعیت‌های رسمی جمله رو کامل بگید، خیلی خلاصه نگید. تو محاوره بیشتر خلاصه میگن. در حال دو la part de monsieur آبدیده. خب اون ممکنه باز در ادامه به شما میگه d'accord ne quittez pas. d'accord ne quittez pas. اوکی. پشت خط بمونید. کیته حتما میدونید به معنی ترک کردن، مثلا کیته le pays یعنی کشور رو ترک کردن. اما کیته توی اصطلاح تلفنی یعنی پشت خط باشی، یعنی ne coupez pas. اینا میگن ne coupez pas. میگن ne quittez pas. خب یعنی که پشت خط بمونید. و سوال 55 quel est le but de votre voyage؟ هدف سفر شما چیه؟ فکر کنید که اداره گذرنامه هستید یا مثلا تو فرودگاه توی کشوری رسیدید و میخوام بدونم که هدف شما از این سفر بس چی اومدید توی این کشور. quel est le but de votre voyage؟ quel est l'objectif de votre voyage؟ quelle est votre intention d'avoir fait ce voyage؟ قصد شما از اینکه این سفر رو انجام بدید چی است؟ در حال quel est le but de votre voyage؟ مثلا ممکنه شما برای یک سفر در واقع بیزنس هست، یک سفر کاری هستش، میگین که je suis là pour affaires. je suis là pour affaires یعنی بابت کار اومدم، برای کار اومدم، برای تجارت اومدم، بیزنس اومدم، اینجا کار دارم که اومدم. je suis là گفتم یعنی je suis ici. je suis là pour affaires. affaires هم که معانی خیلی زیادی داره ولی به خصوص وقتی جمع میشه یکی از معانیش به معنی کسب و کاره. اصلا میگیم un voyage d'affaires. d apostrophe affaires یعنی یک سفر کاری. un voyage d'affaires. اگه سفر تفریحی باشه میگیم un voyage d'agrément. d apostrophe agrément. un voyage d'agrément. un voyage de plaisir مثلا در حال سفر تفریحی. حالا je suis là pour affaires یعنی که واسه کار، واسه بیزنس اومدم اینجا، یا مثلا فقط اومدید تعطیلاتتون رو بگذرونید میگی je suis en vacances. من تعطیلاتم اومدم بگذرونم، تو تعطیلات هستم. je suis en vacances. یا je suis en congé. congé هم به معنی مرخصی هست. میگه من تو مرخصی ام اومدم سفر برای همین تفریح اینها میگیم je suis en congé. خب این از سوال 55. میرسیم به سوال 56. Vous pouvez me faire une remise. Vous êtes dans une boutique, dans un magasin, vous êtes en train de faire des achats. تو مغازه فروشگاه هستید، دارید خرید میکنید، میخواید ایرانی بازی در بیارید و تخفیف بگیرید. البته خب توی فرانسه هم تخفیف میگیرن، در واقع مختص ایرانی هست، شوخی میکنم. اما برای تخفیف گرفتن از عبارت فعلی faire une remise à quelqu'un. faire une remise à quelqu'un یعنی در واقع به کسی تخفیف دادن. خب اینجا ما faire une remise. faire une remise à quelqu'un. به جای اینکه بگیم est-ce qu'il y a une réduction، که سوال بسیار ابتدایی و البته رایج و قابل استفاده هست، از این سوال بیشتر میتونید در واقع استفاده کنید. pouvez me faire une remise؟ je peux faire une remise de 50 euros. اگه جوابش مساعد بشه فروشنده، si la réponse du vendeur est positive ou affirmative، ممکنه بگه که je peux faire une remise de 50 euros. آره میتونم یه تخفیف 50 یورویی بدم. یا je peux vous faire une remise de 50 euros. به شما تخفیف. اگه به شما رو بخوام بگیم میگیم vous faire. je peux vous faire une remise de 50 euros. خب شماره 57 quels sont vos horaires d'ouverture et de fermeture؟ خب horaire به معنی ساعت هست معمولا.
حالا فقط در مورد فروشگاهی نیست، همه جا استفاده میشه. ساعت کلاس، ساعت ایاب ذهاب، وسایل نقلیه مختلف از اتوبوس گرفته تا قطار و هواپیما و کشتی حتی. اوغر به ساعت باز و بسته شدن فروشگاه یک مغازه هم هست. کنید که یک فروشگاه قرار سوال بکنید، بگید که چه ساعته شما بازید، چه ساعته شما بسته اید. میگیم quels sont vos horaires. اوغر مذکر و جمع هستش. quels sont vos horaires d'ouverture de fermeture. باز و بسته شدن، یعنی چه ساعته باز میشه، چه ساعته بسته. nous ouvrons à 8h et fermons à 17h. ممکنه جوابی که اون فروشنده به شما بده صاحب مغازه nous ouvrons یعنی ما باز میکنیم، یعنی مغازه رو باز میکنیم. à 8h یعنی از 8 صبح باز میکنیم. et fermons à 17h و از ساعت 5 بعد از ظهر هم تعطیل میکنیم. یا مثلا ممکنه 24 ساعت باز باشه، میگه nous sommes ouverts 24 heures sur 24. میگه 24 ساعته، میگیم 24 heures sur 24. یعنی از 24 ساعتش رو بازیم. به اصطلاح این سوق این معنا رو میده 24 heures sur 24. یه وقتایی ممکن توی این کارت ویزیتان شما ببینید که یه نفر نوشته که je suis disponible 24 heures sur 24 7 jours sur 7 7 jours sur 7 یعنی هر 7 روز هفته و 24 ساعت در دسترس هستیم. خب شماره 58 comment doit-on faire la réservation. حالا فکر کنید که اتاق می‌خوای رزرو کنید یا vous voulez par exemple faire une réservation dans une agence de voyage، مثلا توی یک آژانس مسافرتی هست. vous voulez réserver une chambre d'hôtel، مثلا یک اتاق از هتل رو می‌خواید رزرو بکنید. کلا هر چی که می‌خواید رزرو کنید از فعل faire la réservation میتونید استفاده کنید. comment doit-on faire la réservation. reservation چجوری باید رزرو بکنیم؟ مثلا میتونه بگی که vous pouvez réserver en ligne. vous pouvez réserver شما میتونید رزرو کنید en ligne یعنی به صورت آنلاین. En allant à notre site par exemple, nous avons un site web, vous pouvez y aller et faire la réservation en ligne. ما یک سایتی داریم میتونید برید اونجا و آنلاین. یا vous pouvez réserver par téléphone. par téléphone یعنی تلفنی، یا مثلا en présentiel. en présentiel یعنی حضوری. حتی کلاس های حضوری ما میگیم des cours en présentiel، des cours présentiels. des cours présentiels یعنی کلاس های در واقع حضوری. des cours en ligne یا des cours sur internet. des cours à distance مثلا یعنی کلاس های حالا یا آنلاین یا از راه دور. 59 avez-vous déjà été à l'étranger. میخوام یه نفر بپرسیم که آیا تا حالا خارج بودی، یعنی از کشورت زدی بیرون. avez-vous déjà été à l'étranger. étranger یعنی خارج از کشور. à l'extérieur de votre pays. خب oui l'année dernière j'ai fait un voyage d'affaires en France. به عنوان یک مثال بله سال قبل من یک سفر کاری داشتم به کشور در واقع فرانسه که این اوش اینجا من فراموش کردم ظاهرا. در هر حال l'année dernière j'ai fait un voyage d'affaires یا j'ai voyagé en France. به فرانسه سفر کردم. اگر کشور دیگه شما سفر کردید میتونید اینجا ذکر بکنید. و سوال 60 que faites-vous habituellement pendant le voyage. همین سوالی که میتونید یه نفر بپرسید در مورد سفر میگیم سوال کنید. que faites-vous habituellement pendant le voyage. یعنی در طول سفر معمولا habituellement بر حسب عادت comme d'habitude normalement généralement habituellement چی کار میکنید؟ مثلا میگن normalement je fais du tourisme. je fais du tourisme یعنی که میرم از مناظر دیدن میکنم. از مناظر ها ممکن تو شهر باشه، ممکن خارج از شهر باشه. از مثلا مونومان هیستوریک، از بناهای تاریخی یا باستانی میرم دیدن میکنم. اونو بهش میگه faire du tourisme. faire du tourisme یعنی در واقع بازدید کردن از آثار در واقع توریستی. je fais du tourisme یا je visite la ville. مثلا از شهر میرم دیدن میکنم et prendre des photos و عکس میگیرم. پس چی شد؟ normalement je fais du tourisme, je visite la ville et prendre des photos. خب اینم از روز ششم و سوال 60.